با نام یاد خدا. نازنین خانم اکرام خیلی نازنین خانم سلام. نازنین خانم خوبی؟ مرسی ممنون. سلامتی. نازنین فرشان کی آورد؟ این فرشان بوده چی آقا شما گفته خریدن. بله قبلا گفته بود. الان نوردشون بی الانه یه ماشین دیسان رو آوردشون خب؟ بله. مو از کرد. دیدی بیا چی می داخل اتاق بیا. بس شما نهار؟ بله حالا فرش شده بود. آره این فرش بود. بیا آقا تو شکیدا در توی نیست اصلا. نازنین میوه رو بجیر ولی واقعا خیلی خوشت شد. یعنی اصلا دست در نکن. نازنین فشار نمیزدی چون پنج کردی؟ نه از وقت که بچون خب اصلا. بله. اما حالا زوده یعنی به 2 ساعت ایست پنج شدم. آره مال حالا پنج شده بود. آره چه پنج شدم دوباره نشستم دوباره نشستم ایست پنج شدم. حالا ایست فرش شدم. آره قشنگ جناب واقعا خیلی رنج خوبی دارن. آره انتخاب با شما رفته بودیم خیلی خوب. بله قبلا. انتخاب خودم اصلا خوبه؟ آره واقعا خیلی قشنگه. آره اون موقع با شما خیلی خوب بود. با هم رفته بودیم خیلی خوب بود. اینم انتخاب شدم. الان فرش شدم. حالا هم فرش شدم اصلا. اصلا با خوشحالی چون داخل ساخته بودین با درن زیبی اصلا داخل میرخصی آره از غیر رقصیدنش خوبه. انا زینی با داخل اینجا بمون خب سعی کن کاری که میشه چی از اینجا بریم. مثلا هر چیز زخمی داخل این نه گذاشتم تو این از وقت که بچه هم بگی شست بشو موقع سنجیه بده نوش بگوش چون تا اصلا میتونم بگوش سلام سلام در اتاق دیگه سلام میگن نازنین من چون بدن نه ماشین آقاش آمد بود نه آقاش آمد کجا هستن چجوری خانم هم چی نیست اصلا آقا چرا آمد خب ششیدا رفتن یه 3 ساعت هستون اگه ششیدا خانم حالش بد شد بردش بیمارستان مرسش اگه حالت استفراغ داشت یه حالش بد شد بردش بیمارستان الان یه 3 ساعت رفته هنوز نمیدن اصلا نازنین بعد گفتی شچیران با حالت تبا داری نازنین میگم چی میشه بعد از چند روز الان دیگه درست شده بعد هنوز حالت تبا داری اگه حالت تبا دار اصلا میخوام من واقعا همه خیلی شجون باش شاید اون وقتی حامله بودی آخه همه خدا کارشو بری نازنین اگه حامله باش دیگه زداری انا یه ساعت دیرو بدنم مثلا این فرش دیو بس لقيتي غزال ضم في حد تشسيت
خب بیده پرچم اساسی شارب می‌کنیم. حق به دلازی Mas a vocês como? Existe a bicha. Dos lados. خواهش میکنم خواهش میکنم از از این فشار به خود نیاد زعفر شوشتون دوش قابله نبدأ إذا سختيونه شو اليوم؟ ما هو كان بغيتي بغيتي لا اون ناملو نه خانم برو بیاسل واقعا شما در مدیرش فهمید نظرم بیار چه استراحت کن نه پیاده سیبش از همین کنید عقاب کنید چند سال می؟ من الان 32 سال می متولد 1372 خب 32 سال سکن متولد 1372 یعنی 32 سال می عزیزم نه یه سال بالا ترش 32 سال بله لازم این خانم من زیاد کار نیست اصلا کار زنده ایمونی رسید
آره نازنین درست. نگاه فرش کردن چقدر قشنگ شدی. آره واقعا خیلی قشنگ. تو چند مدل آچارتی چند مدل آچارتی آقا چون اومد؟ بله نازنین اومد. سر خوبی؟ مرسی ممنون شما خوبی؟ آقا چون اتمام برم که داخل برو چون روش کن. نازنین خوبی؟ سلامتی. تو بگو این پیا فرشیده بوی؟ ها فرشیده بوی؟ چه بودش؟ این فرشیده میره تا؟ او بودی نه فرشیده داخل کجا؟ اصلا نبوسی؟ نه اصلا نه. فرشیده چی؟ فرشیده. Yo. خیلی قشنگ بیاریم. خیلی قشنگ فرشون شده. چی بیاره؟ پنج جوری خود سری پنج رو چردی؟ مو از قبل با هم فرششو چردی. تو حامله بیدی از این تو بیدی بخاطر بسر نباید زور بزنیم. 10 بار 1000 بار گفتم زور مزه بخاطر بسر. چند بار از گفتم؟ نه ده خیلی تا حالا این حال و این اتاق نفرشمی واقعا زشت می. مردم نفرشمی نیست. خود درسته گفتم فشار خود ما گفتم قلیل بیاد بری بیدو خوب یا 5 بیاد اینجوری فشار بزنید یا تو نباید بعض سنجی می‌دونی 1000 بار دارم میگم الان مو داخل اول ما میری بالا خب نمیرم داخل اول می ساختمون میذاره اصلا میرم داخل اول بس می زندگی که داخل ارتاق بس مشکلی نداره فقط این شیلا بنده خدا دیدی چه برداری بیمارستان یه الان به خاطر چی دیرو برای 3 ساعت رفت خب حالش بعضی برده شوی حساسیت داره به این و بزانه رو حساسیت رسیده بعد دو باد میوه بخره و شیرینی زمان بخره تا این حساسیتش رو کنه سیش حالت واسیداست که باد میوه سی بخره ما میرسیم خیلی دنیا ایش ایسای سراسی اوش ما مریض بیرون این اوش مریض به حامله بیرون خب تا حالا اصلا جسر میوه عروسی میوه اصلا تا حالا سیمون نبودی سیمون میوه خب الان بود شجیده آب بده نشه ما بید دکتر که میوه خیلی میوه اقدر میوه عروسی اودی شجیده سیسی سیمون ندیده هم سی بچه دو بردم بخره هم سی شکیل آخر هم سی تو خب بس اون موقع که ما حامله بیرون تا حالا سیمون اصلا میوه نخریدی این خریدم نام بخوانم یعنی خیلی واقعا نه ایدم این خریدم هلوم نه ای چیزی چیزی یا موقع راست چیزه با توی چی درست کنیم خیلی شجیده حامله بودیش نیست سه روزیش نه بابا حامله کنیش آره حامله بودی نه حامله بیم نه حامله نیست ولی الهی که تو من بسم نیست حامله بیم نه راست بود اگه نه آقا شما حامله بود حامله بود زی قضاوتی که نیستی چه نواز میفهمی بابا این نوات آوردم چایی بخریم آوردم با اینو چایی درست کنیم بخریم اینو نوات شیرینی نیستی مادر من دست شیرینی آقا چرا من حاضر این واقعا دسته سی تو صندوق شجیلا خانم بنده خدا که حساسیت داره حامله کیلو چندی بابا یه مثل خواهر میمونه بس خواهر میمونی؟ ها یه حرف شده چی تیزنی اصلا نیفهمه چی کنی اینو نواته اینو آوردم بگو خوب
گفتم باشون چای درست بکنی ده نخی قند مصرف کنی این شیرینی نیستی که تو همه سیه پرتی کنی بعدش هم این خانم اصلا حامله نیستی این بند خدا بگو خب یه حساسیت داره بلدش این خانم بگو عیز جمله بله واقعا به نزدیش از جمله نگفت تو با این خانم میری برن آشرامت دیگه چند روزی شده که باید شوهرش بیاد اصلا دروغ گفته اصلا امروز دیگه 3 روز دیگه کدوم شوهرشی کدوم شوهرش فردا شوهرت کجاست کدوم شوهرت باشه سه روز دیگه شوهرم فردا بیاد. یه گوش کن اگه فردا شوهرش نیومد اصلا من خودم روش تعویلش میدم دیگه به ما ربطی نداره ما گفتیم این بنده خدا رو کمک چش کنیم تو داری تهمتی زنی چیز تهمتی زنی نازنین خانم سر وایش حامله بودی اصلا میرن که خیلی دلم برای ششیدا خانم آب بدنش نمی آب بدنش نمی آقا نازنین من نیاستی خودم اووردم سیب اصلا اووردم سیمو میرن هر موقعش اصلا میرن سیمو تو همه جدی نازنین خانم حاضر خانم این میبرد میخورد مزن میبرد میخورم دوام بکشید سه میگه اصلا مشکل میرن مشکل تری چیزی اصلا یه خانم مشکل بتری الان از خونه برو بیرون که تا هر بار خیلی جای تهمتی بزنی موقع اگه امروز یعنی صبح امروز این نداری چی باید الان واسه زنی چه بچه رسید زمان الان تو سیتی صوت خوبی بودی تو اصلا خطر میتونی کنترل کنی الان نه این ساختمون باید برای شیشه واقعا داخل انبار یا یه شیشه شدیدی بشه برای یا هیچ برو داخل انبار خب ایره داخل انبار این بگو تا الان درد سنه تو اصلا از زور کورا داری تا هر چیز پرتی کنی همه چیز پرتی کنی اما یک ساعت باید تو صحبتی کنی خیلی مؤدبانه خیلی ایگم این خانم هیچ نسبتی رو باش ندارم فقط بزرگی چی خواهم کمک چش بکنم هیچ نسبتی نمیدی؟ نه خب ماشینا روشن کن خب بعد آبگرش شیشه رو بعد آبگرش تیفا خب فاطمه خانم اگر چی داخل بود خب قبول نیستی خب ما فردا ایشان قبول جای نیستی شازی تنبیل چی نه قبول نیستی برسی پیش فاطمه خب باش واقعا برای تیپ بدهش قبولی بدی خب پدرش ای برنش بدی به باش خطرناک چیز اصلا هر موقع یه بوم میاره میگن ببرید پیش فاطمه اگه قبول نیست اگه برید پیش پدرش بوم همه دروغ تو گفتی 3 روزه شوهرش یا کدوم شوهرش الان باید امروز شوهرش بمونه کدوم سب تو نازنین تا اصلا مازا سیدونی گیریدی این شکیلا خانم تو پشیری میشیری نیستی بگو خب میشیری نه نخوریم اصلا نباید خوریم با خاطرش گفتم سوی درست کنیم با نمار بخیرم واقعا نخرم سیچی که سی بچه قند نخوره اصلا واقعا سیمون میرم الان نازنین تو چیز اعصاب تو خوردی بودی این دختر هم شکیلا خانم شاید نایتش فردا یا پس فردا شویش آزار بردش یا بریم تعبیر کسی دیگه از دستش خلاصی بود که چند تا خط کن سر داشته بود از این تصمیم مجید الان نه اصلا میتونی یه تست بارداری بخری برای من بیاری امروز باش ناز اصلا یه تست بارداری بیار خب امروز چیدا این تست بارداری رو انجام میدیم ببینیم حامله هست یا نه این تست ایزنم ولی تخضالي عندي شيء مثلا اینو من میزنی چه شد مو موقع به حال و مورد استفراغ داشتم خب حامله بیام خب درسته بعضی هم ریزی بود استفراغ کنه خب باردار هم نیستون ولی یه تستی اصلا یادت بزنش بره حامله یا نه یارانی این تست ایزنم ولی بعد از تست خود خجالت چشید خجالت نیستش خجالت خود بشه شروع به آقاجامت را بده یه لحظه گوش کن رابطه نه 100 بار گفتم تهمت مزه دنبالی دختر بدبخت 10,000 بار گفتم این زن بدبخت ما صبر کن الان هیچ دیگه بیاد تست بزنی یعنی تو من قبول نداری این تومن نیستو خب تو شما هم مریض بود حالا این تست اصلا یاد بزنید بره مریض یا حامله ای
نیست. نازنین هر کاری دخالت نکن داخل زندگی مردم دخالت خب یه هم واقعا. زن انسان فشارش واقعا داره. اگر حامله نیستو این تست اصلا یاره انجام شده بودین حامله یا نه اب نیستو تست نداره اصلا دوست نداره تست بزنه چیزی رو نامه ما را قبول نداریم دکتر قبول نداریم با طرف خود تایید کنیم نه باید تستی بزن ببینیم حامله یا نه این دوست نداره مشکل تست بزنه یه مشکل نیست خیلی هم مشکله تو داری تهمتی زنی به خانم اینه تو بده یه شما تهمت حادثه تهمت گفته اصلا همون حامله خوش تهمته میخوام این همسر دارم ده اصلا این فهمی چون اصلا این گویتسی بخواه این فهمی چه گویتسی نه تی فهمی تو تی فهمی فهمی تهمت دیزنی نه تی فهمی ما تی فهمی تی فهمی شما زندگی ما خراب شد نازنین یه لحظه ما زندگی خراب میشه همین شچن همین ترکیه پاشو همین تا ترکیه باید پیش با پدر همش یا باید پیش فاطمه بده فاطمه میگم نیست دیره میگم چیزی تی فاطمه فاطمه چی مشکل چی تی فاطمه دیره دلم میخوام مشکل چی دلم میخوام نه مشکلش میخوام چی دلم میخوام دوست دارم مشکل چی ولی دوست نداری باید مشکل دیگه چی با آجامه رابطه داری یه وقتی با آجامه دیگه گویی ناراحت دیگه جیریتی چند بار بعد گفتم این حرف نزد تهمت نزد چیزی دیره تی فاطمه خبر تی فاطمه چیزی تی فاطمه چی فاطمه خانم زندگی الان تو چی بری سروی داخلی قالیان پرشیردی می قالیان امروز خریدم ماشین آوردیش تو زاده جوزش رفتی قالیان پرشیردی واقعا دید چند روزی خد چه نترسی دیده فرشکنی اتاق فرشکنی چسیم بیدی الان ما تمیزوش خب الان چی به تو قالیان پرش کن؟ ها؟ دوست دارم دوست داشتی ها؟ خب پس همینطور چی جیبشه چی را خواهی من هم میتونم جیب تو بدم حتی حالا میگم چرا آمدی تو اتاق تو من قرار نبود تو انباری زندگی کنی چی به کفر اتاق فرش کنی؟ مگه این ساختمون مال من نیسته بال از من از لازم جیبی داخلش بود بزارش تشکر کنی نام بده خانم دست در نکنی خیلی ممنون قادر پنج شرده فرش شرده دیگه چیز اجازه نشون من نگفتم ما این همه 2 ساعت تو یعنی تهمتی زنی و نو تو چه چپو داری بگو این خانم باید بری تست بزنی ما خانم حساسیت داره چه کنم که دکتر بدنش اثر بدنی بنده خدا توش زیر سران توش کوری ہوگی توش نو چهی زده دکتر گفت چهی زده به خاطر چی بدنش چهی زده حالت تهوع داشت برد به بیمارستان خود دکترم بهش گفت چه حساسیت داری بعد خدا اصلا رابطه با ما داره نه مثل چشم خواهر برادری همچه نگاهش کنید بگو خب الان تو باید رابطه دختر الان توش گفتی که دختر حامله‌ای تهمت ناروا دختری زشته خدا خشم میاره من حامله نیست نه خب یه تستی بزن ببینی حامله آره مشکل نداره الان با یه 2 ساعت دیگه قابل فرش شده در عوضش رو دست در نگیری خیلی ممنون نازنین تشکر بعد میگو به اجازه نجوم به قابل فرش شده خب وقتی تو تهمت رو میزنی من قبول نویسی مرده من دوست نداری یه تهمت زنی از این زن به تو حامله‌ای خب منم خوشحال نمیارم من ناراحتی گویم چی تو داری تهمت میزنی تو خود با آسابری چی باید شش کنم اصلا نه خوش واقعا با آسابری چی باید شش کنم با اصلا با اصلا بیام شکلی ما شما داخل اتاق دیدیم داخل اتاق چی شدی؟ با هم. 4 تا عکس بیا نشون چه چیزا خانه میداری چه مشکلی داره؟ یعنی آقا شما این چی پس میشه تو بیا داخل الان تو ماشین رو اومدی خب پس میشه الان تو اومدی داخل اتاق خب اومدی تا سالار سرش روی واقعا آباد نمی زنبش فرقی کنه یه لحظه گوش کن زنبه سالار گامه زمین تا صبح فرق میشه ما هر چیزی به سند خانه برسه یا یه چی رسه به چشم خالی نگاهش میکنم به چشم خوب نگاهش میکنم به چشم بچه‌ش نگاه نمیکنم بعد تا یه زنی هم تیم دختم به خوبی اصلا کاری باش دارم اصلا به چشم خواهر برادری نگاهش میکنم ولی یه داغه تو پیچید بده منحرفه شما خودت پیچید منحرفه دنبال هر یا آقای سعشم آقا شما من حالوسه نارم این ساختمان رو میخوام این ساختمان هم مال شما نیست ساختمان اگه مال من نیسته تو سیسه قالی لپخشی دیدم این فرضی چی این ساختمان مال منه سندش بنا منه هیچ که سندی بیاد الان مشکل تو چنه؟ ممکن نیست الان من
بعد چه اون سی دقیقه شامل ولی بشو شوخی دقیقه شامل بری بخری هی سری بیم با این به داخل داخل به اخلاق چطوری اصلا اصلا به جلو نه اشتهای لیسی آدم نه اصاب لیسی ما اصلا تام دوری مسنده الان میگه روی سی تو ما بگیر اصلا دو بکسی میامون با اصلا هرچی میاوسی بود توش خرد واقعا الان اصلا بگیر با ما اصلا دو میآوردی برای تو نه گیر بهش نه اصلا میآوردی برای خب الان خوب به نظر تو خب خب چرا به هر کاری من میکنی هر سب تو هر کاری میکنم تو گیری دیامو خب اون موقع تو داخل کوبیوم خب داخل کوبیوم اصلا من قاضی بودم خب واقعا خانم دکتر بابا جان مگه آقا چرا نازنین واقعا نیاز به تغذیه داره میوه آب میوه زماعت بلش بخرید بهتر بود خب الهی آقا چرا من واقعا اون موقع تا الا اصلا میوه سیمون نخرید حتی نبات او فکردم شیرینی هم نخرید الان میوه آورد سی شکل خانم آب بدن شب نازنین خانم دکتر گفت روز 4-5 تا میوه بخرید آقا چرا من هم حامله ام میوه چیزی میوریسی بخرم نازنین خانم این از گوش کن تو میوه خراب دیدی اون موقع که تو کوبیدی و زمانی اصلا خوب نبید هوا سردی پام پیشکست بی داخل زمین بیو واقعا سیده برده خیلی صحبت کنی یک داخل صحبت نکرد اصلا نخورده تو اون موقع ایما داشتیم مثلا و زندگی کنیم و نداشتم تا ما رفتم شرکت گول زیرم سرمایه ما بالا کشیدم شرکت با سالات هم دست که سرمایه ما بالا کشید تربیه ما برده ساختمون ما برده اون من با کلیک زرنگی همونطور که سرمایه بالا کشید سرمایه ما برگردوندم سالان فرستام زندان تا 100% میگیم گیرش سرم شوکه تفصیل خونه زندان الان اشتباه چیدم به نظر تو یه خونه گذاشتم به اختیاره هر چی خوصی نوردم سی هر غذای گفتی نوردم سی چیز حرام میگیری تو متیزنی اصلا من الان امروز یک ماهی خب حدودا 2 ماه هست 2 ماهی یه 2 ماه جاقا شامل فروش که دوست رد برای من نخرید خب الان من رفتم داخل یخچال گوش رد اونجا بود برای شکل گوش رد خرید برای من نخرید گوشت گوز اصلا به پیغمبر داره دروغ میگه داره تهمت میزنه این با خاطر حاملگیش نمیفهمی داره چی میگه اصلا من هر چیزی میارم داخل یخچال میذارم من که نمیذارم تو جیبم مخدم ببرم میذارم داخل یخچال تو بیام داخل یخچال نگاه کن هر موقع نامین خواهم دوست داشتی بیام مثلا یخچال هر چی دوست داشته برداشته بابا تو من تو زن شوهری نباید هر چی گیر به من بدی نباید گیر بدی آقا چرا من درست دیگه موقع تو واقعا زن شوهری خب الان بازبون خوبی گفت آقا چرا من خب من واقعا خواهش دیکنم ششیلا خانم ببرید پیش فاطمه اوضاع پیش فاطمه زندگی کنیم خب مشکل نیست ما راحت باشیم با خانواده‌مون قشنگ زندگیمون انجام خب منم این دختر گفتم ششیلا میتونی بره پیش فاطمه نه نیست خب من نمیتونم اما داخل عبوری ایران اتفاق من نیست خب بذارید داخل انباری که پیش فاطمه نه میذارید تو انباری شما مثلا توی خونه تا انشاءالله فردای پس فردای شوهرش بیاد یا یکیش خون بیاد این دست سیر ساده به خدا رو خوش نمیاد اون اتاق هم دارم درست میکنم برای خود الان شکیلا خانم کار داخل ما انباری بایستی بودی خب الان مشکل دیگه رو خب خواهد من نیرم ولی حساس دنیا مسئله نیرم دنیا حساسیت داره و خود بهتر نیست که دو حساسیت داشت نیزون بینا حساسیت باشه بینا داره خب اون پای چند گرد خواهد باز چی بیاد جنگ خواهد بگه آقا حساسیت شامت اون انبار با این اطاقت پخت نور خب من الان تا فهمونه اون انباری زندگیشو خوب کدوم خواهد بیشار فقط نزد مرده نه میلیون چی خواهد سیز دنیا نه بابا اصلا نگاه تو کونه الان داره کاری کنه میگیره کونه داره کار میگیره میگه خب این کونه رو این باد سر میزنه این داخلش خنس چیز چقدر ما اساسونه مالیزی بود چه بینید؟ خب اصلا بنا داره دو روز دیگه تحملش که تا شده شوهرش از زندان تا آورده امروز 3 روز آبی آقا جنابه تو هی دو شوهرش 3 روز آزار بلا امروز 3 روز خب فقط نیت دینه امروز 3 روز ده 2 روز دیگه اصلا نه 5 روز دیگه نه 10 روز دیگه فقط به خاطر یک بخیر
بیابره تامون یه چاپرما بیابره تامون بسه خواب بیابره شام و صاحب دیگه تو بسه میشه بیا تو همه بخاطر اینی که باید بیابره تا بسه بیام و مثلا بعد اصلا این توازن نمیشه اصلا تو پیش این راحت این از اصلا بنظر من میگم اصلا توی واتساپ به قدری پیام بد میدن به قدری فوش میدم تحمل میکنم تا یه جای من باشید چیکار میکنه ببین اصلا بنظر این که مثل مادرم میمونه بگو خب 10 بار پیام بد بهم داد یعنی اگه بزنم پیاماشو ببین این صداش هم میارم بالا اصلا خوب نیست بیا. خیانتکاری خجالت نمیکشی که من 5 میارم ببین این یه چیشه این یه چیشه چه تمام حرفای بد دارن به من میزنن این یه چیشه چه داره تمام حرفای بد به من میزنن این یه چیشه این یه چیشه اینا تمام دارن شما حرف مقصر بد. نیستی؟ حتی اینم نگاه کن اصلا تنها کسی که فعلا احترام منو داره این مادرمه بگو خب نه این بنده خدا فقط هوای منو داره و جنه بقیه دارن کلا نگاه کن همش دارن سر پوش به من میکشن بجز این که مثل پدرم میمونه بگو خب اینو اون مادرم و آقا فرشاد که مثل برادر بزرگمه بجز این 3 نفر حرف بد به من نزدن وگرنه بقیه 100 تا فوش به من دادن تو پیش بگیر برای من راحته یعنی صبر کن بعدشم این 3 نفر فقط حرف بد به من نزدن بقیه 100 تا فوش دارن به من میدن 100 تا حرف بد میزنن برای منم راحت نیست منم به خاطری که چرا خانه خوبه خب فردا پس فردا شورش یا بگرش کاری بش ندارم این حرفا رو تحمل میکنم من هیچ رابطه با چرا خانه ندارم من مثل خواهر برادر میمونید کشیدم من نازل خانم خیانه نکردم ولی اینکه شما به من شکیل گذر زمان مشخص میکنه همه چیز به روزش مشخص میشه او ستابریندیش حقیقت اعتماد داره ستابریندیش که با تو خوبت اعتماد داره واقعا چشماشو نمیبینی چه آرمی نه یه خب شما به نظر بد من نگاه میکنید اون بینندگانی که دارن فوش به من میدن به نظر یه دیدیه دارن من نگاه میکنن به یه دیدیه نگاه نمیکنن آقا سلام یه دیدیه نگاه نمیکنن خب این زن بدبخته با این دختر هواشنامه هواشو داره دلگرمی بهش میده مثل خواهرش دوستش داره یه جوری باش خیلی راحته صبر کن سلام این کارا اینطوری دید بهش نمیکنن که من یه آدمی هم دلم صافه دوست دارم کمکش سر کن یه لحظه سر یاد اون موقع که گفتی شوکت مثل خواهر می نه من این حرف نمیزنم اصلا من شوکت همون موقع وارد رابطه شدم باش اصلا و از چند تا بینندگان رو پیام دارم گفتم نقشه دارم برای شوکت رو و میخوام سرنامه بالا بکشم هدفم این بود کار من انجام دادم چون که با سالار دست توی گاسه بود منم خواستم همونطور که خواستم بدونم بودن از طرف حضرتش کنم انا آقاشنامه اینا درست ولی اونایی که مثلا حرفای بد بزدن آخه تو و ناظر خیلی دوست دارن ولی الان زندگیشون داره خراب میشه یعنی به خاطر خودتون این پیام رو میدن چون دوست دارن برگردید خودتون نازنین به رابطه‌ای که قبلا داشتین به زندگی که قبلا با هم بودین خوشحال بودین بیه دیدگاهی نگاه کنید اصلا آقاشنامه من به همین الان دارم صحبت می‌کنم تا می‌ذاری وسط حرف این بی‌احترامیه این خودش اصلا بی‌احترامیه لیدو بس مو این خارج داره نه اینکه بس مو مثلا اساسیت به خارج داره درسته خب اساسیت به خارج داره یعنی نظرش هیچ بالا این ساختمون داره تو باید رو بعد نگاه شد اصلا این که دخترم اساسیت به خارج داره نگفت که میگه این سوز تحمل چه دیگه خانم باشه آقا تو بعد راست دست و از این ساعت پاشون بیه داخل پرشیون مزارو بقیه زر بعد یه عمر اینی می‌بینی تو اینی می‌بینی مو دو ساعتی کنه تمیز شو خب و ما اصلا گذاشتم داخل یو بزرگی خب هر چیز ظرفی هم ازش رو در چی میشه یعنی اذیت رو ازش رو دست در نمیده یه تو می‌بینی نازنین تو داری بد رفتاری کنی تو داری بد قضاوتی کنی الان اصل بیان
ازت به خدا شاهده بگو خب بله اسم خدا ما دیشب تا ساعت 1 و 2 شب نخوابیدم چون بعدم اینا رو پر کردم یا نگاه کن پشت اینا رو پر کردم این بغل سیمان کردم این آشغالا رو جمع کردم ایزا بگو خب این جس سفیدم آوردم چی خونه رو خوشگل کنم به خاطر نازنین به خاطر بچه کوچیکش چه تو رایی من نازنین خانم دوست دارم من این نازنین خانم یه جوری با من برخورد میکنه نمیدونم جریان بیانگاه دارم پشت به من میدن شما چرا به یه چشم دیگه نگاه نمیکنید چرا به از یه زاویه دیگه نگاه به این جریان میگیرید این سیمان ما عذاب دامه الان هم باید بیام گیری بردم که خاچه نکنم بزنم برای سرا فقط جرسیده آسان سردیدش میکنم ایشالا یه خونه نقدی برای آقا فرشاد چی تو راهی بیاد ایزا من براش انجام اصلا میخوندی؟ بله اصلا ها؟ نه نمیخوام اصلا داره خواه؟ سلام با در بزرگی لا خوی؟ چه زحمتی؟ واقعا قصد در نکنه گوش خریده و دست در نکنه به داخل اصلا تنها نمیده دست در نکنه دست در نکنه دیگه یعنی نازنین خود دیگه اگه اینو یه سری ما نیده ها Posso خیلی بزنی خواه ادامه خواه یا کار خودش بیشتر و دوستیش نازنین خوبه اتفاقا هواش هم خراب نمیشه باشه باشه داشته بود باشه دفعه بیشتری باید به خیش بالاخره نازنین یه چند وقت داری با این خانم دو حلال الان همیده این مانداره نرفته عجلی بند خدا این خانزاده قدشم از او شماره زندانه و من یه سن روز خستتم و بره چی بودم میره و مواظت که بعدش هم برم بعضی چند روز داخل انبوری بینام این خانم اومد گیر داده چی خانم باید بیره برد یه چند روز هم داخل ساختون الان نامه خانم اون دو آقا میخوام بیام داخل ساختون میخوام آقا بینوز برمونی گفتم بنا داره بحث رضای خدا رو باید جرگی من به خدا یه چند روز تیمون میمونه از خواهی بود باشه گرده بگیریم هم دست برده باید محفظ باش عزیزی الانم این گیره میده چند تا دوستان پیام میده نه هر بده میزنه یه خدای شده امروز اون جریان میده حاکر اومد بخطر های مهار کم یه میشه پیش اون بچه های بهش بگو تنهای و تنهای دیگه با سلام و شامل میگه اون وقت هم دو تایی عزیز بر نسونه مخرناش و سرداتی تو تنها رو پیاده رو تن داریم تا با همه رو سیتی بره هم بشینیم الان قبودانی ها بگیم الان من پیش تو با هم بریم تو سوالش کن صداش بزرگ بود؟ من اصلا حاضر نیست این حرفه جدید تو واقعا مادر دوست داری؟ من داری پیاده دیم باید دوستی دارم بخرن با هم موسیقی بزرگ دیدن الان با هم میره بزرگو رفته امیر و رفته مادر باید صحبت کنم قانش کنم رازش کنم که با هم دوستی کنم بزرگو دست در نکنه ممنون موی خواستروی مادر؟ دقیقا پیاده داری خیلی چیزی نارم از میخوام دیدمش نه
نه مبارک شد سلامت. مشکل نداشت الان با هم نازنین خانم سچیلا شما یه نهاری برای ما درست کنین بگو خب بذار گوشتی هم هزینی خود یه خودش زحمت سیری گوشت آورده هم برای نازنین خانم درست کن هم برای هزینی درست کن تا ما هم با هزینی پاشیم برسیشون مادر با این صحبت که رازی نهار هم مال هزینی با هم میزایی داره شده نهاری خیلی باش حتما انشاءالله. یه هم هیچ باشه یه دونه یه خود میگه بخیر تا با هم رسید نظر نکنید. تا من لباس بپوشم با هم لباس بپوشم و با هم میخواستم یه اساسه زم کنم یه اتاق یه خورده شیر سیمان واسه تجویز زمین شیر میخوام سفیرش کنم سی نازنین خانم میخوام اتاق دست سی در سکتومایی از شب گذاشتم آقا فرشاد ایشالله نازنین خانمش اذیت میکنه هرچی میدونم نازنین تو نبود. نه خودت باش صحبت کن بگو نازنین من خوش شوهرشم دوستش دارم یا میخوام ناراحت بگید اذیت میکنه چشمش میدم. واقعا خیلی خوشحال بودم چون بگیم سلامت. ترمز به دل ممنون. دست در نکنید. خیلی انشاءالله تو خوب باشی. قربون استراحت خیلی سر میزه. ممنون مشکل زنگ شده آقا شما مشکل زنگ شده الو چطورا؟ یه چای درست تازگی بخیر بخور تا هم برز بزن هم گوش بزن بخور تا ما برد پیش مادر که نهار انشالله ایزا باشه باش میتونی لوس چه باش یه چای بخیر یه چای بریز تا بخیر بخور تا میذارم بشونم بشون شد مادر واسه چای تا بخیر باشه سیبی چند رنگی برید حالا باشه مشکل نداری مادر صحبت کنید دردسر خواه ولی خیلی دردسر باید اتفاقا خیلی دوست دارم هم مادر تنگاه هم توی آدم خوبی زدی میخوام شاید هم مردی زنت نگاه بیاویدی خیلی پیش یه چای درست کنه یه انشاءالله یا تونست این خوری که چیز از آره کنیم یه کارشی کنیم باید خدا بزرگی میخوام حواست دارم عدیل شده دست من واسه حواست دارم بس شلوار و پوشولی سوی بخیر رو کنیم باشه حواستم سوی تا بریزشی تا خانه رو کنیم یه چند وقتی بسیم واقعا خوشحال بود هر روز دوست می‌بودم سلامت باش ممنون آقا شما بله این شلوار تو چه سیفه نه شلوار هم نمی‌دونی من تا اون رفتم دوزش کنم این شلوار رفتم دوزش کنم از این یک کنم شش میلیون سجده و کنه بیاد آخر یه شلوار دو جوله پوشیدی نه مثلا خشم با این شلوار میاد خب الان پوشه با یه روزم رفتم آقا شما بفرمایید دست در نکنه ممنون ولی آقا کرامتن بسار کرامتن و خواهی میدونم تفدیلی که تفدیلی که بخوری واسه تامو الان واقعا تو در زور واقعا ادامه شما خیلی واقعا نمیشه کن شما این خیانت دیگه بعضی موقعا حالش مشکوکه خاطر میزن دیگه میزنه کسی برای ازای تعیزن واقعا زنده روی خراب بگیره
از آقا شامت روش نیجه بود من یه دیدی داره صافه یکی خاکی کسی دست برمونده کارش دارم کن من یه خواه سر کن تا اون کارش چی بوده عرض خیانم چی واقعا دیدی افراطی هم شما کن مردار داریه دیگه خود بخیر ثابت بود اصلا tam فرشون مرسی ناصر. نمیدونم توی دوست فرق عزیزم دوی چوری بخیر دست در نگیره ممنون که برای یه سری هم بزنیم هم یه حرفی بزنیم اصلا خود باش حرف بزن من راست سره باسش گوشی رو اینا خانم هواش داشته بود باسش خیلی من دستخی رابطه الان از جدی میه بچه گفت ناظر خان گفت نام درست میخواد بیه دستم در نکنه ممنون تا بریم سوال کنیم اگر جوابش خوبی ایه از جوابش هم نبیه خبره خیلی چه نه روی نهار در درست واقع عاشق سر هستن میشه یه جوابی بعدی بود بعد گردیم نهار میخوریم اگه از جوابش نبود ما از اون برمیریم نهار واقعا درست بود تابی با دست بردم رو حضرت گینیل آماده کن تا ما برام بیا بعد از اون انشاءالله یه آشپزه رو جمع کنیم بابا میخوام فردا بابا خواب برام بیا با پدربزرگ خواب برام بیا حواس دیدی دوتا بیا اصلا به هر گیری برای این موضوع خوب قضا درست